میخوام یه چیزی بهت بگم که خوشحال شی. چیه؟ میخوام تو رو با یکی آشنا کنم. جدی؟ خب اون کیه؟ ازت خوشش اومده، الانم بیرون وایساده. همین که ازم دور باشی کافیه، نمیخوام کسی رو ببینم. یه بار حرفمو گوش بده. سارا تو به حرفش گوش بده، من که درکش نمیکنم. ولی اون پسر خیلی جذابه. سلیقه‌ش هم دیدی که از چجور پسرایی خوشش میاد. مگه میشه ماهمونو به یه پسر زشت بدیم؟ داری با تو از گلیمت دراز میکنی، بیا بریم. ببینم این همون پسره نیست که در موردش بهمون میگفتی؟ این که داره هممونو دید میزنه. تو اینو میگفتی؟ من که گفتم اون میخواد حنا رو ببینه، واسه همینم اونجا وایساده. من که بهت گفتم سلیقه‌ش اینه، بیا. خب یکم براش وقت بذار. حداقل یه بار برو ببینش. بیچاره تو این آفتاب سوزان به خاطر تویه که اینجا وایستاده. دیگه حرفش هم نزن. چرا بخوام واسه همچین پسرایی وقت بذارم؟ امروز اینجا وایساده، فردا میره روبروی دانشگاه دیگه. اونجا رو لباساشو ببین، نگاش کن چقدر شیکه، پسر خیلی خوش لباسه. هنوز چیزی قطعی نشده بود، ولی دیشب یهویی پدر شوهر و مادر شوهرم با گل و شیرینی اومدن و بعلرم گرفتن. اون وقت تو به همون خبرم ندادی؟ عجب دوست خوبی هستی. ای بابا چیزی معلوم نبود که. اینجور خواستگارا 2 ساله که میان و میرن. عکسشو نشون بدم. این نامزدت خیلی خوش تیپه، خیلی خوش شانسیه. پس چی فکر کردین که با یه آدم معمولی ازدواج میکنن؟ خارج درس خونده، خودش هم شرکت داره، تازه تک فرزنده. حنا تو چیزی نمیگی؟ من که گفتم خیلی خوبه. اینو با خوشحالی میگن. قیافتو دیدی؟ اون دوست صمیمیمه، چرا خوشحال نباشه؟ خیلی هم خوشحاله. اینطور نیست، سرم خیلی درد میکنه. معلمم یه عالمه تکلیف داده. حنا تو هم میگفتی که برات خواستگار اومده، اونم دکتر. اون چی شد؟ اونو که جواب رد دادم. جواب رد دادی؟ آخه چرا؟ تو که میگفتی خانواده خوبیه. اونقدرام خوب نبود. راستش فهمیدم 2-3 بار نامزد شده بود. واقعا نجات پیدا کردم. برام خیلی بهتر شد. اشکال نداره، واسه هنمون یه خواستگار خوب پیدا میشه. حالا ببین یه شاهزاده میاد دنبال. راستی اینو برام توضیح بده، اصلا نفهمیدم. ای بابا این کیه؟ داره درو میشکونه. صبر کن، اومدم. از کی دارم در میزنم؟ صداشو نمیشنوی؟ ها آره، مگه تو نمیدونی یه نگهبان نشسته پشت در تا تو اومدی درو باز کنه؟ ها؟ ای خدای من، این چه وضعیه؟ نگاه کن، انگار تو این اتاق بمب منفجر شده. آره؟ چی شده؟ باز چرا انقدر ناراحتی؟ کسی چیزی گفته؟ کسی چی به هم بگه؟ واسه اشک ریختن بخت سیاه هم کافیه. چی شده دختر قشنگم؟ به مامانت نمیگی؟ ماما یه چیزی رو میخوام به هم بگی. هر روز برای دختر مردم خواستگار جور میکنی. دختر خودتو نمیبینی؟ دختر یکی دونه و خوشگله تو؟ آره دخترم، معلومه که میبینم. من دارم تلاشمو میکنم. تلاش میکنم؟ این چه تلاشیه؟ دارم بهت میگم ماما، من با اراذل اوباش محل ازدواج نمیکنم. من یه خواستگار پول دارم، از اون خواستگارایی که مدام پا میشی میری خونه‌شون. مامان حالا که رابطت با پول داره خوب شده، باهاشون سر و کار داری، صمیمی هستی، مامان به خاطر منم باشون حرف بزن.
باشه دخترم، من سعی میکنم ولی چی؟ ای خدا، ببین چه اندامی دارم. صورتم ناز و قشنگه. تو دانشگاه کسی باور نمیکنه که من دختره یه خانواده خیلی خیلی فقیرم. اونا فکر میکنن که من دختره یه آدمه خیلی پول دارم. که اینطور. پس منتظر چی هستی مامان؟ ببین من باسواد که هستم، انگلیسی هم صحبت میکنم، یه دختر با کمالاتم. چه کمبودی دارم؟ هیچ کمبودی. تو بین صدها نفر تکی. مامان پس یکی رو برام پیدا کن که تک باشه، همونطور که مامان سمین براش پیدا کرده. پولدار، جذاب، باسواد، تک فرزند. آخ مامان، تا کی فقط رویا ببینم؟ برام هیچ کاری نکردی، هیچی. باشه دخترم، یه کاریش میکنم. تو هم الان قشنگ برو دست و صورتی تو بشور، منم برم برات غذاتو آماده کنم بیارم که بخوری. قول دادی یا؟ پس برو غذا بکش، من خودم اتاقو تمیز میکنم. امروز به هم قول بزرگی دادی، خیلی خوشحالم.